با اینکه گوشت نداره ولی از گوشت خوشمزه تر و لذیذ تره. با اکوکوک همراه باشید. 1 عدد پیاز کوچیک رو رنده کنید. 3 عدد تخم مرغ اضافه و مخلوط کنید. چهار عدد سیب زمینی رو پوست بگیرید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. با رنده درشت رنده کنید. آب سیب زمینی رو بگیرید و به مواد تخم مرغی اضافه کنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. نصف قاشق چایخوری نمک، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه بریزید و هم بزنید. چهار قاشق غذاخوری آرد سفید و اضافه و مخلوط کنید. 2 عدد گوجه فرنگی بزرگ رو از وسط نصف کنید. بعد رنده کنید طوری که پوستش رنده نشه. مقداری شوید تازه رو ریز کنید. به گوجه رنده شده اضافه کنید. 400 گرم پنیر پیتزای رنده شده بریزید و هم بزنید. کف تابه مقداری روغن بریزید. از مواد یه لایه نازک مثل پنکیک بریزید. روش رو صاف کنید. برگردونید تا طرف دیگرش هم برشته بشه. همه مواد رو به همین صورت درست کنید. در نهایت 5 لایه کرپ میشه. مخلوط گوجه‌ای که قبلا درست کردین رو توی همون ظرف به 4 قسمت تقسیم کنید. داخل یه ظرف یه لایه کرپ سیب زمینی بذارید، روش یه قسمت از مخلوط گوجه و شوید بریزید و پخش کنید. همینطوری ادامه بدید. عزیزان، تک تک لایک ها و کامنت های پرمهری که میذارید برامون بسیار با ارزشه. به ما انگیزه میده تا آموزش ها رو با اشتیاق بیشتری براتون تهیه کنیم. لایه آخر روی کرپ پنیر پیتزا بریزید. پانزده دقیقه داخل فر از پیش گرم شده با دمای 200 درجه بذارید. بفرمایید حاضر شد. ظاهرش واقعا هوس برانگیزه. داخل ظرف سرو بذارید و با چاقو برش بزنید. بعد خوردنش به این نتیجه میرسی که با مواد ساده میشه یه غذای لذیذ درست کرد. نوش جان. اگه فکر میکنی ممکنه دوستت هم از این آموزش خوشش بیاد، پس حتما براش بفرست تا اون هم ببینه و استفاده کنه. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید.